جهانآرا و امی شهرآرا میگن یک زمان از کنار پل آرتن شروع تا به خود برکی حساب میشه. زما روح و زما زان وطن تایی، زما زړه زما ارمان وطن تایی. حافظ جان بیا که درد زیاد داریم برادر، درد از کاکای نامرد داریم. پوری کبوتی هم میشه؟ میشه، چرا نمیشه؟ شکر در کمش قناعت که زیافش خودش میاد. آفرین بشکر. چی که در این خوش سر ریشی سفید نشده مگر؟ نه ریش ما سفید نه جان شدیم برادر. بشکر باشه کمی شاله کم پرتون بیادر هر سه که دلم شد. چی بیخم نه میگه بیا که عشقی هم تو بیایم یک دو. نمی 45 سال فقط امی کوپیا را راست کردی. دیگه غیر نمی کوپیا را مقصد که دمی کابل سم سعی زمستان شده، امو جمپرا و جاکتای زمستانی تا به مثل ما بکشیم. ما هم جمپر کشیدیم اما هوا روز به روز سرتش شده میره دیگه. میریم به طرف اصل زمستان بگویم دیگه. حالی هم هنوز خوب است هوا، ولی چند وقت بعد سرتر شده میره به خاطر از اینکه باز برف میه و خیر باران میه. ولی هر چی که رضای پروردگار باشه باید پروردگار را سپاسگزار باشیم. در گزارش امروز آمدیم که یک منطقه تاریخی را حداقل یک مقدارش به تصویر بکشیم که یاد خاطرات شما هم تازه شود. میفهمین همون رقمی که در اونو لوحه هم نوشته از جاده شهرآرا. ما چندین گزارش از جاده شهرآرا تهیه کردیم. کوچه جراب بافان داره. همو یک شعر خودت باز در کوچه حسن چپ میزنی، نه یک چیز را شنیدی؟ یک شعر است که خود امو هنرمند ما رفت و آمد داشته در امی شهرآرا که باز امو شعرم تبدیل به کامپوز شده بود، در امو وقت زمان سروده شده بود و کوچه حسن چپ در امی منطقه شهرآرا است که من از اونجا گزارش تهیه کرده بودم. این دیگه منطقه شهرآرا و این که اینی قسمت کوچه تنورسازی میگن که باز به طرف خود برج شهرآرا و چندین منطقه شمال و شهر نو و امی قسمت ها. شهرآرا 500 سال تاریخ داره، معلوماتی که من دارم. و دو باغ بسیار مشهور امی جهانآرا و شهرآرا. امی صدای امبولانس که میشنم باز میگم اینمی الدستایتون رو بلند کنین. هر کسی که مریض است خداوند شفای عاجل نصیبش بکنه و بخیر برسه که جور شه. به هر حال این دنیاست. ما اینجا گزارش تهیه میکنیم، یکی در امبولانس است، دیگه در این دنیا نیست، دیگه می لحظه فوت میکنه. این ما که یکان وقت میگم هیچ چیزی ارزش خفه شدن نداره در این دنیا که یعنی یک روز کل ما رفته نیست. به هر حال جهانآرا و شهرآرا میگن یک زمان از کنال که اینی هم تاثیر سردی است. جهانآرا و امی شهرآرا میگن یک زمان از کنار پل آرتن شروع تا به خود برکی حساب میشه که باز بعدها دیگه ناما آمده تغییر کرد. ما زیاد نمیخوایم گپ بزنم در اول گزارش. از این قسمت گزارش ما رو شروع میکنیم، میریم بخیر به طرف کوچه تنورسازی ببینیم کیا چی به گفتن دارن. پیدا کنین یگان سرسفید و پختره که از مسابقه یگان چیز برای ما بگویه که بعضی رفیقا پیام کرده بودن که همین قسمت ما هم امروز آمدیم بر شما گزارش تهیه بکنیم. السلام علیکم.
خوب هستی؟ بخیر هستی؟ طبیعت السلام علیکم. خوب هستین؟ صحت شما خوب است؟ بخیر هستین؟ جان جور است؟ بخیر هستین؟ باش که یک رقم شمالم بود، در اول گزارشم گفتم از وقتی که دمیجا دمی دهن باغ این بلند منزل ساختن، ایجا اگه شمال از کوه آسمایی خطا میخورد یک برابر بود، حالا چند برابر شد. بله همه طور است، همه طور است. با خصوصی شمال گذرگاه همین طرف هم بیاین انشالله مدیر جان. همین حالا یک در راه آدم میخوره. بخیر سلامت باشید. اولین گپای ما با اینمی مردمای بسیار اجتماعی خوشخلق موتر استاد کردن، اما تو بغل آواز کردگی دیگه قربان محبت مردم باشه. بخیر سلامت. نامتان بگو. ما میگردی هر وقت. در دل ما هر وقت میگردی و ما کمی یوتیوب چینل هم میزنیم، اول همی صفحه تر لایک میتیم. خدا شاید است، چرا که با همکارای ما، با دوستای ما، با مسلمانای عزیز ما، با نیک مردم یگان مصاحبه میکنین که بسیار خوب ما مجبور هستیم که لایک بتیم. وکیل صاحب اجتماعی آجی صاحب اجتماعیت مجلس است اجتماعی میگه که بعدا آقای صاحب نسیم، آقای صاحب نصرت آقای صاحب نصرت از محبت نصرو میگیش دیگه. بله اعتراض که بعض کسا را از محبت یگان چیز کوتاه صدا میکنن، نامایشان چی میگن؟ یک رقم چی بگیم؟ در زبان ما کوتاه خیر ببینی اما تو شیشته اگرچه که قابل قدر است، این وکیل منطقه ماست دیگه، به مو خاطر ما این از ناز نصرو میگیم. بیشک خوب میکنین. امی گپای کارایی که یک بهانه شد برای بیشتر ساختن محبت و صمیمیت، در اون مشکل نیست است؟ بیشک هیچ البته از دو طرف میشه خارجا در دل کلگی شیرین است، در دل اندیوارا دیگه بسیار زیاد جای خیر باشین. چی میشین به که دیگه رفیق هستین، همکار هستین، جای کار میکنین؟ اگه باز زیاد شخصی است نگویی. نه با سر من نشه. از ما کل گپای محمد و هم طبیعت از خود هم بیادر دوست بیادر خونده دیگه، همون طرف اوقات بیادر خوندگی بیشک او دوستام هستیم دیگه. دیگه کدام برنامه که خوبش ریختین در این موتر که میرین؟ من انشالله یک تلاوت میکنم. ما خدمت مردم خود هستیم او خواست پروردگار است حتما که ما را الله دوستدار ما دوست الله هستیم که ما ناتخوان هستیم. خدا کمتان نکنه. فقط مایک و کامره تلویزیون آریانا در خدمت. بس جان آرزو صاحب خرد کنه یک نات بخونه. بخونه یک نعت شریف بخونه. اول یک تلاوت خواه کردیم. هر رقمی که شما دوست دارید. بخیر سلامت. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون
يتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار صدق الله العظيم اللهم افتح لنا بالخير واختم لنا بالخير واجعل عواقب كل امورنا بالخير فالله خير حافظا وهو ارحم الراحمين. ماشاءالله جزاک الله. ما اول به این فکر بودم که یگان سر صدای موتر آرن اینا شاید صدا و قدر بلند نباشه مگر نام خدا چه خوب صدای دارین و چه خوب فضا را جمع کردین سلامت بسیار به مزه تلاوت کردین. خوشا به حالتان دیگه چی بود؟ خیر سلامت قاری صاحب خوب در مزیه مرده و زنده ماست نازول خنجری صاحب تخلص میکنه آجی قاری صاحب خوب در قریه مربوط ولسوالی بگراوی میشیم البته نهای 12 قریه دیگه یک نازول است یعنی ما را که خود برده بود اما صادقانه ناتخان بودیم ما آمد را بود. از اون باز ناتخان است هفته میشه بخیر باشه دا شریف هم آمده بله ناتخان آمد خود شوقی ناتخان بخیر سلامت باشید. خداوند متعال سر کل ما و شما رحم و کرم خدا کنه بخصوص وطن زیبای ما را که چی یک وطن نازنین است. وطن داریم الله پاک سر مومن و مسلمان رحم و کرم به خدا کمک دلسوز شیم بیشک کل ما واقعیت اما یک ترانه را جور کردیم میگه زما روح و زما زان وطن توی زما زړه زما ارمان وطن توی پاریس بیړه ماړی کشمیر دی ځان شاه چې یاد شوی پر جهان وطن توی ستا له حسن ټول جهان راته دښمن شو خور زر دستا جانان وطن تاینو دل آغاز کی زنور ملکو نسکڑما رات گران آزاد وطن تای درنا قربان غازی لالیا میدان دی و گټلو بلا دی وخلو میړنیا میدان دی و گټلو درنا قربان غازی لالیا میدان دی و گټلو بلا دی وخلو میړنیا میدان دی و گټلو پروردگار عالم امارت اسلامی را قایم دائم داشته باشیم بخیر باشه که واقعیت که خدمتگزار مردم خود است. بسیار تشکر بسیار خوش شد. بخیر سلامت باشید. خودت زود پیرام نمیشه انشالله که مست خداست ما مست. زود پیر نمیشی پیر خود کل ما میشیم زود نمیشی بله انشالله واقعیت است. به خاطر که تو تلاوت خوب میکنی بخیر سلامت باشید. ترانه خوب میکنی واقعیت که بسیار یک آدم اجتماعی هم انشالله یک دل دست جمع باشیم یک سو بریم اینم تو ما چی میگیم برای همیشه جمعتان از نقلو بس انشالله که کدام وقت طبیعتت لگید دعوتت میکنیم انشالله. بسیار خوش شدم. بخیر سلامت باشید. خوشحال شدم. تشکر. اولین گپای ما با شما بوده گزارش عالی بود. خوش بخیر گذشت. سلامت. بسیار عالی. بسیار زیاد تشکر. بخیر باشید. کاکا جور است؟ بخیر هستی؟ چطور بود کاکا؟ ترانه بدلت بود؟ قرائت بدلت بود؟ قرائت که من میرفتم یک سودای داشتم که ضروری هم امی تلاوت خوش اومد قرائت سال شد آه بخیر دیگه پیش سودام نرفتی. سودام نرفتم. مزه بعدی کرد؟ که بعد بلوی دیگه تو مزه کرد که همون قسم میخونم. تلاوت
تلاوت از دیگه بله، تلاوت هم تا تلاوت است. خوب تلاوت کرد. این تلاوت کرد که بل با ادایش تو ما هم که خود برده بود. و من کل گپاش خوب ادایش خوب. بله کل ادایش خوب. بسیار تشکر. اگر میگیم ما برم که سودا رو سلامتی میخوام بخیر. برو با عزت باشی. السلام. واجد فضای مجازی دیدیم خوب هستین؟ از ایران آمدیم. تیر میشنم که همینجا استاد بودیم. کلگی جور است. زنده باشید. بخیر هستین؟ خوب هستین؟ فامیلا دوستا خوش آقا. در فضا دنبالت میکنم فیسبوک اینستا. در فضا که ما را دنبال میکنی روز خوشحال شدم تیر میشنم از ایران شارنگ گفتم بیا که جان از نزدیک ببینم. بسیار تشکر. ما چقدر اینترنت مصرف میکنی که ما اینی را بخوام. والا زیاد مصرف میکنیم. ما دیگه در پیسه افغانستان 100 روپیه را در ما مصرف میکنیم. مقصد زیاد تاوان سرت نیاید. زیاد نه تاوان نمیشه. خوشحال میشیم دوستا رو ببینیم، وطن رو ببینیم، مسافر هستیم که یک برنامه رو میبینیم خوشحال میشیم. ولی در دورا زندگی میکنی؟ در ایران است. خب ایران گفتی. ولی ما هم یک رقم گوشایم گران شده پیشتر خو نگفتید اول. نه گفتم من. اول گفتی. در ایران در فضای مجازی دیدیم گفتیم باش که الان از نزدیک میرفتیم شارنگ که از نزدیک ببینیم. قربان سر. بخیر باشی. حال شکر وطن است. وطن آمدیم. پس خو نمیری. ان شاء الله میریم. چرا اومدیم که یک پدرم مریض بود. دیدنی پدر دوستان وطن رو ببینیم. برو شکر که در وطن هستی. زود رفت آمد کن. رفت آمد ان شاء الله. تشکر از اینکه میبینی. اینمی دیدنهای شما در صفحات اجتماعی ما را قوت قلب میبخشه. ایت نیست که مثلا ما او را دست کم بگیریم یا نه. اینمی که شما میبینین این به ما کلان گپ است. نه خوشحال میشیم از کل برنامه‌تان. زنده باشید. کس خیرم دارین. بیشتر دوست. زنده باشید. ما یکی به دیگه باید همیشه رواداری داشته باشیم. حتما چرا نه. بسیار زیاد تشکر. زنده باشید. تشکر. خوشحال شدیم. سرفراز باشید. زنده باشید. ان موفق باشید. تشکر. خدا کمتانه باشه. سلام خوب است؟ بخیر است؟ جانت جور است؟ همگی خوب است؟ قربان. چه استایل زدی شاهزاده؟ زنده باشی. جان جور است. خیر هستی؟ بگو دیگر چی بگفتن است؟ خیلی خوش شدیم دیدیم ویدیوهایت هم میبینیم در تیک تاک، فیسبوک. بدلکت است. زنده باشی لالا خیر ببینیم. چی میگیری از گزارش‌های ما؟ که من بفهمم مامور از زیاد بسازم. چی برات خوب است؟ از گزارش‌هایت نمک خواهش دارم که نمی یک کار بار یک چیز سر کنن که حالا ما جگه جوان هستیم چی کنیم بیکاری؟ هر روز خواهم یک کار بار یک چیز مساعد شو کار کنیم مصروفیت داشته باشیم. میشه. آفرین. هر روز ما در گزارش‌های خود گفتیم بازم میگم خدا امارات اسلامی توفیق بده کار جور شوه، کار باشه، مردم ما کار کنه که باز بخیر مکتب و پانتون هم برای خواهرای ما باز شوه دیگه تشویش نداریم داریم. باشیم. خیلی خوش شدیم. همیشه اما استایلی باشی. بسیار زیاد تشکر. حفیظ جان بیا که درد زیاد داریم برادر. درد از کاکای نامرد داریم. چرا خیرت؟ کل روز ما را محکمه میدم ناجی جبار. زمین ما در قبضه خود گرفته. زیاد خوش شدیم که دیدیم تا. با خدا ویدیوهایت میبینیم زیاد خوش شدیم دیدنت بسیار زیاد. بیا میمانم باباش ما اینجا جگر خوردیم. با خدا درد از کاکا داریم. با خدا از کاکا درد داریم. از امریکا آمد که تو پاسپورت امریکایی ما را گرفت بندی کرد. خیر باشه. بیا خیر. برو خداوند تو را جان جور نصیب کنه. با عزت باش. سلام خوب هستین؟ خوب است. دیگه هرچی خونو کم است نمیده از طرف ما بگیرین لالا. این نمی از طرف ما بخور. نه لالا نمیتونم خوردم. من نمی خیره. ایده بگی برای ایده. بسیار تشکر. خوب هستین؟ بسیار تشکر. کلگی خوب است؟ شما خوب هستین؟ از یه تیر میشینیم بسیار خوش شدم که دیدم 3 ماه میشم میخواستم خودت ببینم یک چکر بسیار طرفدار خودت هستیم دوست دارم. سرفراز باشی قربان قدمات تشکر از انرژی. والا بسیار خوش شدیم. خانه هم میجسته بریم لالا. چیزی گپ بگفتن است؟ همین خودت دیدیم جانجوری خودت دیدیم. برو سرفراز باشی. بخیر باشی. بسیار تشکر. خب این نانوایی هم من فکر میکنم که نوست از سابق است. از سابق است. خیر ببینی که همه نقل دادیم ما تو باش که گمش کو از همین جای تیر شیم خلا خوش جای هم نبود منتا تیر شدن ما خلاف اصول. اولین کار که میکنه این نانوایی باید اینجا یک پلاک جور کنه نه؟ نه پلوان نه پلاک او بدر یک رو رویگه که دقل کم که از کسایی که پشت نان میه او بدر که ما کمره است حالا ما بیاییم یا نه؟ اجازه است؟ السلام علیکم و رحمت الله. واه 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 بیشک به خدا. سلام بدر چی الله رسید خوب جان جور است. پرچالدار خودت هستی؟
الله جور است والا کل پیسه پیش خودت است. شما خوب هستید بخیر هستید کلگی جور است اول خب باش که از این پرچالدار معگله کنم که چرا یک روی جور نمیکنی از جای تیر میشه این حال من نزدیک افسیده بود امور انشالله جور میکنیم مقصد 100% جور میکنیم مقصد به شما خوب میشه و ما هم بنان خریدن والا انشالله جورش میکنیم الان فکرت نشده اگر نیخ به شما که پیسه هیچ از دیگه یک مصرفه که کم داره نه مصرفه کم داره جورش میکنیم انشالله هم گپم بجای بود هم شوخی گونه گفتم برات باز دلت دیگه نه انشالله جورش گفتی نانوایی سابقه است چند سال میشه از نانوایی؟ تقریبا از این نانوایی دیگه 40 سال اضافه تر هم شاید 40 سال؟ حالا شما از مردم های 40 سال پیش هستین یا که؟ ما خود دیگه از 40 سال میشه که به حساب از یافتر هم میشه این پدران ما دیگه نانوایی بوده دیگه خودم تقریبا یک 32 سال میشه که در نانوایی کار میکنم خودم دیگه این نانوایی را ساکت جوانی را سایی کتو اون را ما این خنده گرمی آخه نام خدا جوان دیگه تقریبا یک 3 سال میشه که نانوایی را خودم گرفتیم پیش خودم هست 3 سال؟ 3 سال میشه خب امی مانده نباشی بیادر نان کار داری؟ چند تا؟ 10 دانه کار بیادر ریجه رای چیز است اون رای نان ما تو دایم هر وقت شوخی میکنم خیلی ببینید بته امیرا نام بته 10 دانه کجا میبری نانه؟ در سرای مستری خانه خب مستریستی؟ چی پخته کردی؟ شروا چند نفر جای است؟ زیاف است مثلا زیاف است تشت هر میشه دیگه کل ایدم در تشت؟ بیشکت است بته امی نان از یاره که والا نان در مستری خانه در نانوایی در دکان خوب میچسبه یک کیفیت خاص داره حال تو چند کار کردی که چه شروع میخوری؟ والا خلیفه کار کرده دیگه ما رو شکر است میشه نان اول است کار کنی نکنی؟ نان هر چیز دیگه والا است میماندار ها چطور از استاد غمتان نمیخوره؟ شکر است شکر یک است چیزی پوری کبوتی هم میشه؟ میشه چرا نمیشه شکر در کمش قناعت که زیافش خودش میاد آفرین بیشکت است آدم با قناعت 2000 مکتب که میخونی مکتب والا در صرف نو الا کرده دستم چند؟ صرف نو وای او در صرف نو مکتب اعلام چرا بچه میخوندی که باید تا 3 ساله که دیگه خلا ای دیگه کمرش هم میده کرده بود دیگه مرو ماندیم والا دیگه نشه دیگه مرو ماندیم دیگه نشه دیگه 3 تزیق رفتیم پیش هر دکتر دیگه تزیق نداد ما رو مجبور شدیم دیگه اما تزیق تمجور میکنم مگه مکتب بخوان میکنی قبل است سعی بتم شماره خدا برات گپ است یک چیز بیشتر در این همین نانوایی پیش همی آدم بیام تصدیق تمجور میکنم من میرم پیش یک استاد پیش یک کسی یک جای ریدار شوم پیش یک دکتر صاحب حداقل یک مراحت شکنن که 3 سال مکتب خاطر یک تصدیق ماند والا حالا بریم دیگه چاش نان تیار است بریم تو برو نان طبخو که ما زیاد گپ بزنم باز نان میشه در جانت نگیره نه که طبخو همیشه یک مرا کار داشتی همیشه پرسان که باز اونجا هم یک آشنا داریم باز یک ارتباط میگیریم صحیح است چیز کار نیست برو قربان سرت شم برو جگر ما را خون کرد نه انسان که یگان وقت آدم مشکلات زندگی دیگه مشکلات زندگی و در پالیش جنجالا خب به هر حال حالا من این سر 40 سال پیش 40 سال پیش جو کسایی که بودن وارد تو مشناسی والا دیگه نه کسا رو دیگه نمیشناسیم دیگه نانوایی سابقه ای که به حساب تقریبا یک 30 سال خود از اون نانوایی بود خدا ببخشش دیگه 4-5 سال پیش فوت شد دیگه باز بچه‌هاش بود باز بچه‌هاش هم دیگه همون تو نانوایی ده دیگه برآمد دادن دیگه تو مردم ها رو میشناسیم به خاطر که ما خودمون در سایه قوای مرکز تقریبا 42 سال است 43 سال است که موجود زندگی میکنیم بیشکت است حالا نانوایی پیسه داره نداره همین یکی او خلاص نه نانوایی دیگه حالا فعلا که فکر کنی اونمو حالا اینمی کسب ماست پیشه ماست و مقصد پیش میبریمش خود دیگه کاروبار نمانده نه با خدا اگر میگن خوب پیسه داره که آدم نه با خدا میگه برادر فایده نانوایی و نقص قصاب برابر است خدا کمت نکنه کتازینی هم گپ زدن سخت است تر خسته میباشه دیگه آفرین شان کاکا نام خدا سعی که تو سن سال ریش کلش سفید کاکا تقریبا یک چند سال پیش بود که کار کاکا خسته نباشی از دوره طالب جور هستی؟ از دوره طالب 20 سال پیش 20 سال چی کنیم 25 سال پیش حالا 25 سال از زنانوایی کار میکنی
چند ساله بودی که کار در نانوایی شروع کردی؟ فقط 16 ساله بودی. 16 ساله بود؟ از اون وقت تا حالا چی کردی با زندگی؟ حالا اون رویش هم سفید شد. شام سفید شد دیگه کار تیر میشه دیگه دنیا. کدام نان نسازه فکرت باشه. حالا گپ دایی است که چیزی با زندگی ساختی نساختی؟ به خدا کلی چی داد. خب خانه موتر کل گپ شده دیگه. شکر دل ما جا. نه اما تو میگه بیچاره کار میکنه میشه. بیشک. دیگه اعتراض که همین نان گرمش فقط سیلام نکنی طرفش ببینی. باید دیره تو بخوری دیگه. ما طرفان که خب یعنی که شده دیگه یک چیزه که حالا چند سال دیگه را بخیر تصمیم داره که کار کنی؟ 20 سال دیگه هم شد. اوه بیشکت به خدا. حالا زمدورانای روغن زرد نباشی. خب روغن زرد. بیشکت حالا. اما تو روغنای زرد خوردی که نه حالا دل جمع است. تایت و رایت است بیشکت. ای بیادر چه روز کرد؟ سه بچه‌ای شهر روز کرد که ما از پدر یک تا بودم دیگه کمکی سیده که ما خود نداره. پیش به گپ دی. خب بچه‌ایش چی گفتم؟ همین پیشم سه بچه‌ای شهر کرد یک روز خب گفت ما از پدر یک تا هستم دیگه همین خود که بودم روغن زرد این چیزا بخید خوراکم بوده. این اصل میگه برام میدادن. برای بیشک از همون خاطر میگه تایید هستم. همیشه تایید باشی. همیشه تایید باشی. حالا بیادره که نان میزنه در تندور. ای چی کده؟ این خوش سر ریشش سفید نشده مگه؟ نه ریش ما سفید نه جان شدیم بعد. بیشک همین نان کن و نان پز اردوش میگن همین پایکایش هم بسیار درد میکنه. اون یک گپ هم داره میگه یک دست یک پایش هیچ وقت از خودش نیست. نه باب نیست که مخته شوی گپی نداره دیگه. ما ناخت تشویش کردیم. نه تشویش نکن. باشی چی پخته کردی؟ ما شوربا پخته کردیم. نه جدی. همین نانوایی میگه شوربا بداری. چرا گونمو تو که بعد یار خوراکشان صحیح نباشه باز کار کردن نمیتونن. اگه بعدا بطور میگی که دارم نشانت بدم بیخی دیگه. بس بود؟ بس بود آه. اعظم صفایی بوده و داری دستگیری ناجانه است. بان کمی خستگیش دفعه شد. بگو یک فکایی تو. ما خب فکایی یاد ندارم نه. نه همون بگو یک فکایی. بگو یک فکایی بگو ما پیشتان میایم شما فکایی بگوین ما بشنیم قصه کنین گپ بزنین. از مشکلات بگو. تو قصه کو باز فکایی یاد ماما میگن برات. خب سایال شوروا رو بخوریم یا برید؟ چند بجه شوروا میتی؟ اگه حالا بخوری برای شما این مال بدر آماده است. نه نال چند بجه میخوری؟ نه دیگه فقط 2 بجه. چند بجه است؟ ها؟ 20 دقیقه دیگه وقت داری. 20 دقیقه دیگه گزارش های تا برای تایی که فقط آیا نبیشی دیگه. من رفتم برو اگه فرصت بود باز میای. ساعت بیا دیگه میمانم هستی. بخیر باشی. بخیر سلام. شوروای نونبایی رو هم بزد دیگه فهمیدی؟ دلت جمع. میای. ما باش. خدا کمت نکنه. خوشحال شدم دیدمتان. با عزت باشی. نان خو نام خدا دیگه داری چند رقم. نان دیگه بیخی دیگه نان با ثبوت است به خاطر از اینکه یارد وطنی هم داره. واسه شما نسبت به دیگه نان با یا بالاست. دیگه نان کلان است نان خود دیگه دیدم یک ذره 1 گرم نان است. بشک خوبش است. خدا خیرتان بده. داره پس نه یک دانش. قربانتان تشکر. یک چیز دیگه را میخواستم بگویم. بیاین یک بار آمدیم باز میگم. داره پا 1 دانه نان. مگر می داره پا که نباشه 1 دانه نان چرا کم پای میخری؟ ها؟ یا خود دادن 1 دانه نان خو میتنده. ها؟ خو یعنی سیر نمیکنی. باز اگه سیر هم کنی اگه با دیگه دلت میمونه که خودم پیدا نتونستم نه. اینی گپا را داره. چند قسمت دمی کوچه تنور سازی و تنورای ما تنور می سازن رقم رنگ و رنگ قیمت های مختلف متفاوت اما بعضا وقت کوشش ما همی است که
با کسایی صحبت بکنم که حداقل حوصله گپ زدن نداشته باشن، یک کمک. بعضی کسا چرت و فکرشان خوب نمی باشه، روزگارا یک رقم است، تشویشا زیاد است. به او خاطر کوشش میکنم بعض وقت امو گپ خودم برسانم از طریق از اونا و مزاحمت نشه برشان، یک چیزه که باعث نشه که ناراحت شد. به هر حال این قسمت. اما آمدیم سر خیر است جان خیر. اما آمدیم سر من امی لحظه که من میجا استاد هستم، امی بوی و تعفن چقدر آزاردهنده است، نه امی جان؟ آزاردهنده است نه؟ سرک پخته، سرک قیر بسیار خوب. اما اینی وضعیت برای ما قابل قبول نیست. ما شاید بیشتر از 100 دانه بگویم یا 200 دانه بگویم یا 300 دانه گزارش های من اختصاص دادیم و میشه برای پاکی و صفایی. شما خوب هستید؟ بخیر هستید؟ خیر انشالله؟ جان اگه جور است؟ کاش که دل من این دل لالا و بیغم باشه که انشالله که من پرتم بیادر هر سو که دلم شد. چی بیغم است رو نه؟ دیگه یک عشقی هم تو بیایم یک دو. عشقی بیایم؟ یا ما رقم که تو میخوایی بیایم اونمون رقم بیایم. چه رقم بیایم؟ صحیح شد. صحیح شد؟ گپ نیست بگفتن. خانه همیش است؟ سلام بابا. سلام. خب دور است؟ خب خوش شدم. چی خدمت تکنم؟ خیر سلام. برو با عزت باشی. چه خوب یک بچه محبتی بگویم استاد میشیم همون تک عشقی. این خودش این یک محبت است. سر پاکی و صفایی میشه گپ زدیم. مردم ما خدا یار جانشان که یک کمک بگویم. ما گواز اگه ما زیاد بگویم باز میگن نفیس باز شروع کرده. منتها اصل گپی است که بعض کسا خوش میشه از این که من میگم و بعض کسا که فرهنگ ضعیف است که باز اونها خوش نمیشه. اما ما به همتون احترام دارم، دوستتون دارم. خداوند کلتون خیر بده، بخصوص کسایی که در این منطقه زندگی میکنین. لطفاً کثافات در سر سرک نپرتین، در کنار سرک نپرتین، در بغل سرک نپرتین. چند رقم گفتم. البته همون یک تعداده که غفلت میکنه، متوجه نمیشه. جوی پر کردن، جوی بند شده، این حال زمستان او باران بیه، اوج در سرک میبره، هر چیز را که آوردن اینجا انداختن. بسیار تعفن و بوی اینجا است. اما من خواستم که به تصویر بکشم. در این قسمت هم یک چند شرکت خدماتی است او باشه که گفتن که مثلا همینجا نندازین، حتی همین شرکت‌های کار میکنن خیر یک 50 روپیک 100 روپیک تای بالای. بسیار ببخشید. اینجا هم اطلاعیه دادن که یعنی من اطلاعیه را میخوانم. اطلاعیه همشهریان گرامی و عالی منطقه شهرآرا من بعد کثافات خود را روی سرک نندازید، چون با متخلفین برخورد قانونی و جریمه نقدی صورت میگیرد. آنگاه حق شکایت را ندارند دیگه. این پیام از طرف ریاست تنظیم و تنظیف شهروالی و ناحیه 4 شهر کابل داده شده است. همین پیام حداقل بخوانیم. اینا رو مزید زیاد نمیگم. قضاوت با شما که چه قضاوت میکنین باشه. بسیار ناراحت شدم خاطر این وضعیت. نفس به شیگرت نفس. بخیر. خوب هستی؟ صحت خوبه؟ نان چاشت خوردین؟ این ما را کس دوست داره؟ باقی میدونم تا زموش صدایت میکنم. این ما را کس دوست داره؟ 100% لالا. 100%. قربانت شم. بخیر باشی. قربانت. کاملا روشن چیز بگفتن از ما در خدمت. سلامتی زنده باشی. بیا یک چاشت میمونتان میکنم. بیخی خاص. قربان ستم سرای میبرد. امتی یک شروع بتمت که مزه‌دار که دیگه دم تاریخ نخورده. آینده شهید نخورده. قربانک. خوش شدیم از دیدن. همچنان. سلام. بخیر باشی. خب اینجا یک سرای گفتن بسیار زیاد سابقه است. لوحش خو نو است. چوبایش معلوم میشه، دستکایش معلوم میشه، دروازهش نو است. ها؟ مانده نباشی. خوب هفته که گیر کردین. این نمی سرای است، بسیار سرای سابقه است. باش گمش کرده خبیشینم پیشت مرا هم یافته خوشم آمد. برم چوکی برگرد. نه قربان سرت. کلاگی خوب است؟ قربان شما جون. یافته جان. او قربان سرت. تو نمیشینی؟
این سرای که تقریبا یگان شاید از زمان جور بشه که موترهای صفات شمال از اینجا میره. این موترهای سرایی است که به نام اول نامت برام بگوی رقم نمیشه. اسم محمد آقا، سید محمد آقا. چند سال هستی بیاد؟ 57 ساله هستم. نام خدا. میگم خوب جوانم. توکل بالله دیگه. سیاهیش زیاد است. سفیدیش کم است. دیگه دکان از خود داره. دکان از خود من. دکان وایرینگ کاری داره. خانه کجاست؟ خانه قلعه زمان خان، سرک بالای قلعه زمان خان. به شک والا قلعه زمان خانم خوب جای است. خوب جای گوشه آرام. جای آرام است. کار خودت کار وایرینگ کاری همین نفر برق گم کرد جوروش میکنی. نفر یا موتر. اینا خود نمیگی نه امید نفر که برق گم کرد نفر نه موتر. من این موتر که برق گم کرد با ما دیگه رشته حسابیشو ما جور میکنیم. این گپ شوخی کردم. آدم هم همین رقم است. آدم که برق گم کنه دیگه سیستمش خاموش باشه. بازی که به دکتر قلبی ضرورت داره. گپ ده این یک مفهوم داره. من شوخی کردم ولی خب حالا اومدیم سر از که یک زمانه که عهده موترهای سمت شمال در اینجا بود. این حالا قصه شده گزیده بعدش خودت برای ما بکن. همین موترهای صفات شمال که بود مثلا مزار شریف میرفت از همین سمت کندوز، تخار، بدخشان، مثلا ولسوالیای کابل میرفت، مثلا فرزست، سرای خوجه، استالف، کلکان، قره‌باغ از همین سایه میرفت. این قصه چند سال پیش است؟ والا دیگه ای از برای بگویم تام موترهای مزار سابق قطع شده بود. منتها موترهای استالف یا تقریبا یک 25 سال پیش هم میرفت از همین استالف و فرزه یا میرفت. از همینجا میرفت. بله. اینمی سرای دیگه اونم سرای بوده که موترها بوده. اینمی سرای است که سرای شارارو اینجا اتاقای کونه داره بسیار ضعیف. اینجا اتاقای مسافرخانه داخل خود داره. مسافرخانه داشت که مردم همیشه میام شب خود تیر میکرد با صبح از اینجا حرکت میکرد سون صفحات شمال. سیستم مانده دیگه. مانده به می سیستم مانده. فعلا هم به می سیستم مانده. تغییرش نداده. تغییرش نداده. همین کسی که فوت کرده از همین سرای. دیگه این خودش خو فعلا فوت کرده. مرحوم نوشته بوده مرحوم چیز ده غلام سرور پوپل. اینجا حال بچه‌هاش هست، بچه‌هاش هم خارج است. دیگه نواسایش من یگان دوره می خبر میگیره باز یگان کاراش خلاص میکنه باز میخزم. این یک وقت عده صفات شمال همینجا بوده. بله. تیر شد را؟ این حال آینده چی میشه؟ یک چند وقت با سر ما شما مردم گپ نیست. دیگه خود گذر از دیگه میگذره. زندگی هست. بخیر باشی. بسیار زیاد تشکر. باشه یک دو قدمک داخلم برم. بهتر و خوش. بشه یک نان قدم ما بخور. قربان. تشکر از معلوماتت. بخیر باشی. بسیار زیاد تشکر. خب چقدر خوب است همین تصویر داشته باشی نه؟ چون سایه و هفته هم هست نه؟ تو باش که من یک دفعه خدا هم چند پشت کونه کده ایجا چند پشت کونه کده باشه ایجا خدا کم نکنه میای ما در خدمت بیا این طرف بیا با عزت باشی بیشتر سلام دادم باز رفتیم نام خدا ای براستی هم که مسافرخانه از این بوده دیگه هست اونجا بسیار قدیمی است سیستم های سابقه و لاین دوانی و برق و حساب کتاب نان نمیتی چای تیار است چی کنم نه بیا چای میته نان نیست او بدر نان نخوردیم شوخی کنیم کچو خسته هستن مستریا و رکشاف کن السلام علیکم والا شما عیش کردین پیسه پیش شما میایم ما پشت پیسه میریم السلام علیکم جان خوب بخیر هستی خیر بخیر هستی سلام علیکم بخیر کلاگی جور است بیا دیگه نمیشه دقیقه بشینیم میروانی چرا بشی بیا کس در جای که خود بشی صحت خوب است جانا که جور است صحت خوب است بخیر هستی بخیر باش پخته یک معرفی که خوده ما غلام قادر هستم کوپیکش در سرای شارارا دیگه ما تقریبا 45 سال میشم اینجا هستم 45 سال شده نام خدا 45 سال فقط امی کوپیا را راست کردی دیگه غیر نمی کوپیا را
وی حالا خوب حالا کجکور راست کرده نه سایز بیاد گپ مثلا تو چرا خنده میکنی بعد سایز گپش سایز همین کجی و کوریا را دم 45 سال کشیدی 5 سال ها دیگه اول کجی کوری ما خودم کپ کپ شده نه نام خدا دلت زنده است دلت زنده است این حال اعتراض که قربانتان اعتراض کل ما شما سرسفید ری سفید میشیم در وقتش در وقتش اما اصل گپ دایی است که امی آدم عمر به خوشی بگذرانه خوش باشه 4 روز عمر تیر میشه بخیر باشی در 45 سال چند دانه شاگرد تربیت کردی والا یک زیاف نه خو یک 4 5 تا را زیاف نه 4 5 تا را تربیت کردیم زیاف نه در 45 سال ما گفتیم در 45 سال بعد میگفت یک 45 دانه را نه دیگه دروغ بگویم نه خو حداقل هم یک و نبقه که بود نبقه را گفتیم دیگه جور است ان شاء الله بخیر باشی خوبه همین آدمای صادق باز راست خودم میگم مثل خود اگر من می بودم شاید ازم بالغه میکردم احتمالاً یک 40 دانه شاگرد تربیت 50 60 تا ما تربیت کردیم تو کردیم نه نه اگه تو کاتگوری داره کنه زیاد نه خب باز دیگه باز هم راستی خوب است صداقت خوب است بخیر باشی دمی 45 سال کجی و کوری دینمیجا کجی و کوری را راست کردی موترها دسته کرد آوردن چپه شد در برف تا و این خلاصه دمی هر شرایط حالی 45 سال زندگی جور شد نه والا نه اما نورمال تیر میشه صداقت خوب چیز است همین 3 وقت روزگار بس 3 وقت دیگه کدام بس انداز مثلا نه والا یک خانه جور کردیم کدام کوتل است مام دم کوتل که دیگه جای نه شکر 1000 بار شکر خدا زیاد کنه یک چیز دیگه را بگویم 45 سال پیش که خودت کپی کشی میکردی نه در دوران شما چی بود از قلفک چپات بود لادا بود والگا بود ماسکویت بود فورد بود دیگه بیادر پنجالی بود گرجالی بود 60 بود 57 بود زیز بود یعنی موترا بود حالا خوی موترای مدلای بالا بر آمده که بیادر حاله کار میکنیم لوکس شده نه سابق وقتا موترای قلپک چپاتونم باش که اینا رو بگویم دو خوبش کار میدادی یا دایی خوبش کار میدی نه والا دو خوب کار بود جوانان بودیم نه خب جوان بودیم مزه میکرد کار مزه میداد پیسه وقتا شاید والا خیر برکت بود ارزش داشت یک دانه 1 قران نان بود تا که یادیم است دانه 1 قران نان بود 1 قران ها 1 قران بازنیمی در وقت ظاهرخان برات میگم 1 قران بود باز 1 روپه شد باز قاطی شد قیمتی شد به خدا ده 1 سیرارد مردم اولاد خدا دمید سر چوک مفروخت نگم مال 1000 بار شکر میکشیم که ما و شما فریمانی ورزانی فریمانی و یک دره که کار نیست ضعیف است جور شود این کار نیست دیگه کل کار جور است غیر بیکاری که بیکاری کل زیاد است کل افغانستان بیکاری گرفته زیاد شده 95% مردم افغانستان امیال گشنه است به خدا نه احتیاج محتاج است خدا امارات اسلامی رو توفیق بده که بخیر همین جور کنه بخیر همین کار و بار امیر جور کنه که تشویش مردم ما زیاد است از ما هم دمی قسمت که با وطن داره گپ میزنیم به هر حال بسیار تشکر خوش شدم 1 قران اون وقت چند قران ما 1 روپه میشه 4 قران 2 روپه میشد 1 روپه 2 تا قران 1 روپه میشد نه اگه حالا بسنجی 1 روپه ما چند قران میشه 1 قران حال دیگه حالا خلاص است اون وقت 1 قران 1 نان میداد حال 10 روپه 1 تا نان میداد فکر بسیار بالا رفته 1 پاو گوشت گوسپند در وقت ظاهرخان 7 روپه بود گو 5 روپه حال 500 است فکر کو چقدر فرق شد نظر به بسنجی دیگه بسیار گپه حالی هم خیلی قصد چند وقت بعد شاید دیگه بیخی کار کل ما خراب باشه کسی چه فرار نکنی واله بخیر باشی خدا کمت نکنه سلامت باشی چای هم نخوردی به خدا سرفراز باشی حال چای هم میخوریم خداحافظی تصویری خداحافظی تصویری بسیار تشکر چای هم دیگه همین پیته و همین چای والا دیگه چای کارگری مزه میده نان کارگری چای کارگری مزه میده 20 دقیقه پیش نان خورد مگه چوربا میدادیم چی میگی والا بیارم برات نان کباب بیارم به خدا نمیشه برات میارم او گپا است که پیش ما کامادی تو باز اما تو خندق بری اما تو خنده دوری کامادی بسیار زیاد تشکر فرصت گزارش ما تمام است امید جان خب چند تا که یک تصویر دگام ببینین
به دلیل از اینکه باز اگر زیاد ادامه بدیم گزارشت وقت گزارش ما زیاد میشه باز شاید شما هم دیگه عمق وقت میکشین برای دیدن گزارش های ما که باز اون طرف شما هم کار بار دارین که باز حالا از امون نمانین یک دفعه. به هر حالی بود گزارش ما از شهرارا، از یک قسمت شهرارا که رفیقای ما فهم کرده بودن، بخصوص امی سرای که برای ما گفتن. سرای دیگه امی جان براتون تصویر می داشته باشه، بسیار قدیمی از سابقه است، جای اتاقکایی که به کرایه داشتن و سابق جاده بود و موترهای صفات شمال که او بیادر ما قصه کرد برای ما از امون زمان مانده. ای که بعدا در جای چی خواهد جور شد یا تغییر میه نمیه، خب هر چی که به خیر نمی خیر کل آل اسلام باشه، کل آل اسلام باشه. کمی و کاسی را بزرگواریتان ببخشید، ما میچایه که بگیریم باز دیگه میرم به خیر میده طرف دفتر. خداوند یار و نگهدار همه ما شما.